دوستا و قومای گل سلام. در نظر از ما در زی وقت از اکثر مردم ها شاید درباره اوزمپیک شنیده باشه. اوزمپیک یک مدیکیشن است که برای ویت لاس استعمال میشه. اونایی که میخوای وزن خور کم کنه اونا استفاده نه دیگه. در گرد برد از ما چند نفر رو بش کردم که اینا استفاده کردن وزن کافی لوس کردن. بازم زو خاطر ما گفتم شاید استی طرفی ازرگو هم بوره چرکی منی معاشری ازرم درو که است مسئله وزن اضافه ای که است در عنوان یک مسئله درو جور میشه و شاید وقتی شما پیش دکتر بورن دکتر شما شاید بازیار بگیار برای ویت کنترل اینی نو مدیکیشن است منی مارکیت است تمام زیاد پاپولر شو اوزمپیک است. بس در امریکا دیگه دنی دیگه است در نامی ویگووی منجارو اینی مطلب تایپی چیز است تایپی ازی مدیکیشن است که مردم استفاده نه. لیکن ما میخوایم شما را در مقابل ازی بگم که کم میخوایم بکگراند معلومات بیدم ما درباره ساید افکتس و غیرش قبل نمیزنم اونای خودون چون کسته میتونین اونلاین سرچ کن شما رو کسته معلومات میده. لیکن اصل پیغام ازی ویدیو مقصدی که ما میخواستم ای را ریکارد کنم و در شما برسنم یه است که امی کار که مطلب اوزمپیک منه امی کار را شما نیچرلی فول در ارزان طریقه و در کم بغیر ساید افکتس نه شما در خانه میتونین. یک چیزی که بسیار زیاد پاپولر است و او است لوبیا. خب بینال ما پیش ازی که لوبیا بلبلی دال مطلب ای چیزا چر خودم خبر است منی کلچر از مو منی فرهنگ آذرگی منی چیزی آذرگی کم تخمره میشه مسخره میشه نه مطلب مگر پاکستانی دال خور بس. لیکن حقیقت است که دال بسیار از خود زیاد فواید در شرطی است که مطلب تو در طریقه بخوری کی مخوری چطور مخوری. بازم خاطر ما گفتم ما که یک مختصر آدیو ریکارد کنم شاید بعض دوستا که است برایشی فایده مند باشه خاص طور پر او دوستایی که دیابتیز داره بس بریزنا یا مسئله وزن داره بس بریزنا در نظر از ما کافی شاید فایده مند باشه. اگر شما خبرم باشین شاید شما رو کست انکریج کنه. خب ما میخوایم کم مطلب بکگراندی بگم که یار اوزمپیک مطلب چطور دیسکاور شده. از خاطر ازی ایمپورتنت ای معلومات که شما بفهمین که یار چرا ما شما رو درباره دال گپ میزنیم یا مثلا درباره لوبیا کستم میخوایم گپ دیم در مقابل ازی دوایی مطلب یک تیم است که تو کنترل نمیتونی و لازمی است تو دوایی میخوای. لیکن اگر شما نرمال آدم هستین کمال که وزن شما زیاده یا مثلا پری دیابتیک هستین در نظر از ما که دال و لوبیا کست بهتر سولوشن. خب ما گرد خود زیاد چکر نمخورم و کست موری طرفی انفرمیشن در امریکا کست خودشم خبر است در امریکا خیلی کتا ملک است بس موسمی مشرق شی قد مغربی حصهش کست بسیار زیاد فرق است. مغربی حصه که مو میشنی خاص طور پر نورت ایست شی یخ است. لیکن اگر تو طرفی ویست چی بوری که مطلب طرف کالیفرنیا است بس زبط موسم کست گرم میشه برابر میشه. بس طرفی ویست ساوت ویست که تو بوری طرف تکساس که تو بوری بس موسم کست گرم میشه خوشترم میشه. بس اموتر ساوت ویستی امریکا کسته بس اموتر کست نورت ویستی مکسیکو که هم یک پتی است. در اونجا کسته یک تایپ مارکودی است که اون مارکودی اینا در نام گیلا مانستر نام زور اشته میشه GILA مانستر. شما کسته میتونین درباره ازو کسته سرچ کنین از شکل خوشنمای دیگه. لیکن این طرز مسئله زی چیزه کسته مسئله زی مارکودی است که مارکودی سلایوایشی یا مطلب توفیدان ازی کسته زهریله. بازم خاطر ریسرچرها کستم میخواسته کسته درباره توفیدان ازی کسته ریسرچ میکرده دیگه. لیکن مسئله ترسته که یک عجیب غریب خاصیت دیگه هم کسته یک گیلا مانستر داره. بخشش باشه ما کلکین از ما آواز است بکگراند آوازی که یو گاڑی مورا مایه و امی ترمیتن آوازی جرجرانک شمور دیستربینگ باشه معذولات کسته معذرت میخوایم. خب به هر حال کسته ای گیلا مانستر یه خاصیت دیگه هم داره که در پورا سال بعض اوقات اینا میتونه صرف 3 یا 4 دانه میل بخوره یا خوراک بخوره. یعنی حساب کنو که در پورا سال
تو 3 دفعه یا 4 دفعه نان بخوری بازو مطلب عجیبه نه. باز از تمام زیاد عجیبه می است که اگر فر مثال تو نان نمخوری روزه گرفته پورا سال د عنوان مثال، باز یک دفعه تو یک کلان میل مخوری، یک کلان نان مخوری، در یک وقت کلان که تو نان بخوری خب بلد شوگر است تو باید فول اسپایک کنه. بازو بلد شوگر کی فول لیولش کی بالمور اچانک بالموره بازو کست میتونه خطرناک باشه برای سیستم تو خو برای جان تو. بس لیکن ریسرچرای که مثلا اونایی که خاص طور پر انترستید بود درباره متابولیزم، بس اونا کی ریسرچ نه تو نه یار نه یه خو مطلب بلد شوگر ازی اسپایک نمونه. خب بس چر نمونه بلد شوگر ازی اسپایک که امو توفی دانی ازی امو که مطلب نه صرف وینمس است یا مطلب که است زهریلا است، بلکه د مابین ازو یک تایپی پپتاید است. الما پپتاید که است دوستایی که نشناخته است ما شما ساده زبان میگم پروتین دیگه، مطلب حساب کنو که ساده ترین شکل پروتین این طرح بگی. خب دیگه الما صرف برای مقصدی ساده بودو ما پروتین میگم، اگر چه پپتاید پروتین نیه دیگه خودشم خبر استن که او बिल्डिंग ब्लॉक्स شسته، لیکن بهرحال مور که برای ساده بودو پروتین میگم دوباره که بس او که چیکار نکی و یک تایپی پپتاید داره که او مثلا چیکار نکی استیمولیت مونه انسولین ریلیز را نه. بس شما خود چه خبر هستین که بله خون تو که مطلب تو گو چیز کی خوردی که ساده شوگر داشت نه، مطلب یا که مطلب شوگر داشته باشه ساده شوگر کی داشته باشه بزو بلد شوگر خو بال مره بس برای جان تو برای بلد شوگر تو کنترل کنه انسولین رینه. بس انسولین و شوگر ار کسته مبرد ما بین خلیت رینه نه د بلی خلیت بس خلیت کسته یا سیلز تو یا بس سلولایت تو فارسی بزو کسته و سلولایت اور د عنوان انرژی استفاده نه دیگه. بس زمزو خاطر تو مو خطرناک اسپایکی چیزر کسته شوگر تو زیر انسولین کنترل نه. خب بس اینا انترستید بود که یار خو این منی چیزا کسته انسولین ازی آیا این کسته میتونه پپتاید ازی میتونه برای انسانم کسته چیزش نه بزو پپتاید کسته یا مطلب متابولیک چیزا کسته که مرے انسان مستنه که مطلب استیمولیٹ منا انسولین رکسته امزو علا پپتاید که دمانی دانی سلایوای ازی لیزرد استه یا ای مطلب مارکوڈی استه امو تر منی جان انسان مسته. خب منی جان انسان کسته اور دنامی GLP-1 مگه گلوکوگان لایک پپتاید مگه آلی گلوکوگان خودشم خبر استن که نال فر مثال اگر تو روزه گرفته یا مطلب تو اکسرسایز منی یا مثلا دیگه خوراک نخورده خب بازو کسته چیکار میشه که بلد شوگر تو که میخوای تابو پره بس جان تو برایزی که بلد شوگر تو چرکی هایپوگلیسمیک که موشی یعنی بلد شوگر تو گر خطرناک لیول لو رفت و هم کسته تو خطرناکه تو میتنه مطلب کسته بیهوشی تو میتنه منی کوما بوری بس او خلا به تر خطرناک است. های شوگر لیول که در لو شوگر لیول کی کلو اچانک تابو پره بس او خطرناک بس برای جان برایزی که بچاو کنه جان کسته منی جگر یک تایپی شوگر ذخیره شده داره که د نام گلوکوگان میگه. بس جان کسته ورچ کارنه که بلد شوگر لو شد بزو کسته گلوکوگان را کسته ریلیز منی جان تو میدان د عنوان شوگر کسته منی خون تو ریلیز نه تاکه بلد شوگر تو را منی جان کسته برابر بیله. خب بس ای هورمونز که مطلب انسولین را استیمولیت منی جان انسانم کسته اور کسته د نامی گلوکوگان لایک پپتایدز مگه این مطلب یک تایپی هورمون است بیسیکلی. بس این هورمون چیکار نکنال مثلا مو کی نان کی مخری بزی هورمونز کسته منی رودای ریزی انسان کسته بزی کسته مطلب می GLP-1 کسته ریلیز نه بزی کسته GLP-1 کسته استیمولیت من انسولین را ریلیز نه بس انسولین کسته چیکار نه میله که بلد شوگر است زیاد بال بوره دیگه نه مطلب ور کسته چیزانه. لیکن مسئله ای ترسته که GLP-1 کی جان انسان کی نیچرلی ریلیز مونه او کسته از 2 منیت کده هم کم او کسته میده میشه یعنی مطلب عمر ازو بسیار کوتاه بس امزو خاطر کسته تو
که است ای مطلب تا دیر بلد شوگر است که است کنترل کدو نمیله نه مطلب چر که تو دیگه نمیله لانگ ترم انسولین منی جان تو باشه تا که بلد شوگر لیول تو که کلو های مورا ور که است کنترل کنه چر که عمرش بسیار کوتاه است خاطر ازی که دمنی جان انسان یک تایپ انزایم است د نامی DPP4 که مطلب که است چکار نه که GLP-1 هورمونز را که است میدانه پس تو مسئله منی انسان چیز است که مسئله منی انسان است که انسانم GLP-1 هورمون که می مطلب شما ازمپیک که درو میزنین بیسیکلی او سنتتیک شسته و ارتفیشلی جوړ شده مصنوعی طور پر جوړ شده منی انسان قدرتی طور پر منی جسم انسان GLP-1 است که تو خوراک مخری و مطلب از منی رودای ریزی تو کسته و ریلیز منه لیکن مسئله تر است که او صرف منی 2 منیت کسته و بریک داون ازم شه خب بزنجو خاطر خب باز ریسرچر خو باز اینترستید بود که یاره خو منی لیزرد که مطلب هورمون کی است که مطلب منی سلایوایش است بس او که است 53% قریبی رنگ GLP-1 که د منی جان انسان نیچرلی پیدا میشه که منی 2 منیت پیدا میشه مطلب یہ رنگی زیوری است لیکن فول توتال سیمیلر نیست تقریبا حساب کو رنگی نسبت زیوری که است سیمیلر است بس خوبی از او است که مطلب د جایزی که منی 2 منیت میدش نه که است د عنوان آورز چند گنٹه میلگه کیر میدش نه ما مطلب شاید مطلب دوباره که است میخوام من یک سمرایز کنم اگر دوستایی که از خاطر تکنیکال گبان نمایشم دا گیج نشته باشین ما میخوام امور ساده زبان بگم ساده زبان انتر میگه خب منی جان انسان که است یک تایپ هورمون است که مطلب استیمولیت مونه که انسولین ریلیز شونه لیکن مسئله تر است که کست عمر زو از 2 منیت قدم کم است بزنالی تقریبا سیم تایپ حساب کنو هورمون د منی توفی یک تایپ لیزرد است که رمو گیلا مانسترز مگی که وہ پیپتاید که مطلب یو هورمونز که مطلب یا پیپتاید که مطلب ساینسدانا از منی توف ازو آیسولیت کده یعنی جدا کده بس او کسته اگر تو اوره منی جان انسان میزنی او کسته برای آورز منه چند گنٹه کسته کارنه یعنی تور چند گنٹه اوری کسته تور بلد شوگر استور کسته چی کارنه بلد شوگر استور کسته کنترول منه خب ما نالی پیش از که پیش برم ما میخوام یک گپ دیگه درباره GLP-1 بزنم GLP-1 خالی نیه که مطلب انسولین منه جان تو ریلیز نه و بلد شوگر تو کنترل نه بلکه او چی کار منه که گستریک امپتینگ تو هم کسته چیزا یعنی د دیگه زبان تر بگی وقتی که تو نان که مخری نان که منی میده تو مورا بس اور کوشش نه که نان منی میده تو دیر بیله بس نمیله که مطلب از منی میده تو کس منی رو دیر ازی تو بوره مطلب بوره رفتار زور چیکار نه تا نمونه که رو کنه رفتار زور سلو منه گستریک امپتینگ را که تو سلو کی کدی مطلب شسته که تو بلد شوگر تو اچانک هایک نمونه نه بس همزو خاطر مطلب دایجستشن تو کس سلو منه چرکی خوراک منی میده تو زیاد میله هاضمه را کس رفتار شر که آهسته کد بس چیکار بشه که تو فیل نم تو محسوس نمونی که تو گوشت نشده بس تو که گوشت نشده بس تو چیکار نه که بس تو نان کلونو مخوری بس نان که تو کلونو خوردی بس چیکار بشه که تو هم وزن تو کنترل میشه بلد شوگر لیول تو کنترل میشه بس این نه صرف کسته انسولین ریلیز منه خب استیمولیت منه که انسولین ریلیز کنه گستریک امپتینگ را کسته سلو منه یا مطلب کسته نان را زیاد منی میده تو تادیر میله و تو را مطلب تو ضرورت محسوس تو گوشنه نموشی تو ضرورت نمونی محسوس نمونی که بور مزید نان بخوری بس علاوه ازو کسته سیگنال رینه د دماغ تو رم یار ما کوریز ما کسته پرش ده ما کسته دیگه ضرری نان خوردو ندارم یعنی تو چیکار میکنی تو احساسی گوشنگی تو برای گنٹه ها کسته روگ منه بس اونمو کسته چیکار میشه که تو چیزانه که مطلب آدمایی که پرخور هستن که مطلب شوخی خوراک هستن بس اونور چیکار نه که اونا رو مطلب میگه یار ما کوریم پوره دیگه دل من نمیخواد دل تو که نخواستش تو بس چیکار میشه که اونو هلپ نه تو برای وزن کم کدوی تو بزموتر برای چیزا کدو خوب ایخ مطلب نیچرال معتبال درو نیچرال گب مزنی نیچرال GLP کی دمنی جان انسان است اور گفتم که منی چند منیت میدم شنه مطلب بس 2 منیت کده کم بس اگر ای استوری گیلا مانسترز میگری مطلب برابر چند گنٹه است بس انسان چیکار کرده که مطلب ازو بعد خود خبری خود یک بلوک مردم وزن چی زیاد است و یک بلوک مردم کسته دیابتیز ایشو داره بس خو مطلب منی میډیکل دیگه که منی زی کلو پیسه متر که ماده شروع گفتم که ملتی بیلیون دلار کسته بیزنس است
بزمزو خاطر ड्रग कंपनियां دیگه استارت شد که مطلب بریزی که است کار کدو شروع کنه که نه صرف مطلب یه خو مطلب نیچرلی که اونا مطلب از من دانی از گیلا مانسترز که است میگرفت باز اونا که است چیکار کردن که کوشش کردن که سینتتیک فارم پیدا کنه باز یعنی نمایش که ما برای شما گفتم اوزمپیک و ویگووی این مطلب شروع شد دیگه نه مطلب یه پروسس ازی که است دیسکوری از او که شده تو که است 1992 شده دیگه مطلب از منی سلایوا یا از منی توفی گیلا مانسترز که است اینا برو بدر کرده لیکن از بعد اینا که است ड्रग کی مطلب اپروف کرده اف دی ای که است 2005 شده باز از بعد که است برای آدما که است که اونا مکدن اونا خودشون خبر از اول که مکدن اونا دو دفعه در روز که است تو استفاده مکدی نه این چیزار که است چرکو چند گنټه که است من باز از بعد ورژنای نو شمات که مطلب سینتتیک که مطلب تو روز یک دفعه که است تو مدیکیشن میزدی روز یک دفعه تو انجکشن که است میزدی باز یار اوزمپیک قد ویگووی که است از خاطر زی در اونا پاپولار است که اینا که است تو هفته یک دفعه میزنی مطلب انجکشن از نه که است هفته یک دفعه تو خود اندازه انسان که خوراک منی جیان انسان نیچرلی که پیدا شو که است صرف منی 2 منیت نه لیس دن 2 منیت بریک نه بس اول نه فرمایش که عادت تو روزی 2 دفعه میزدی بز مطلب 2010 ما گپ شمیزم بز زبات که است اینالی که اوزمپیک ماده که از 2017 ماده تایالی بعد که است یالی نه که است تو صرف هفته یک دفعه که است تو یک انجکشن میزنی یعنی مطلب برای پورا هفته منی جان است تو که است تور چیزانه مطلب بلاد شوگر تور که است د کنترل مرچر که انسولین ریلیز بلش دیر میله دیگه و امی تر که است کوریس تور پور نگانه بزنم خاطر ما وش میکنم که مردمایی که بله اوزمپیک است کلو د تیزی وزن دوست کدام من چندن کیسیش که است وش کدام بز لیکن مسئله ای است که دوایا که تو مخوری بزونا خامخا دیگه که اگر این قص های است بزو کم هارش است دیگه مطلب برای چیزا که است خاص طور پر برای گرده تو که است بزمی تر که است برای پنکریاس تو اینا مستن که است میتونه کم هیوی باشه دیگه مطلب کم خود خبر دوائی خورد کم مطلب اینی ساید افکتس مطلب منش میتونه باشه خوینال د مقابل زو اگر مو لوبیا که است بلبلی میگری نه مثلا نال ما میگری لوبیا میگری بلبلی میگری مو که است دال رو میگری چرخ وصل ټاپیک از ما که است درباره این امزی چیزا بود بزنال چیکار میشه که لوبیا بلبلی که تو مخری لوبیا بلبلی منی میدید که موننه هاضمه لوبیا بلبلی که است تقریبا 6 تا 8 گنټه که است تو میلگه که تو مطلب چیزش نه هاضمهش که است بس اینال مطلب منی زنا که است مو سولوبل فایبرز که است نه یا خو سولوبل فایبر داره بس دیگه که است اینه مطلب مو استارچ ازو کستنه رزिस्टेंट استارچ داره استارچ مطلب ترسته که نورمالی گو چیزی که استارچ داره که تو مخری و د دان تو یک دایجستشن شروع میشه نه انزایم کی د منی تو واده ما یک دایجستشن لیکن منی لوبیا منی بلبلی منی دال که است اینا استارچ کی داره نو رزिस्टेंट استارچ است و دان تو نه صرف تو فی دان تو هضم نمیتونه منی معده تو مور منی معده تم کافی دیر ممنه سلو گستریک امپتینگ داره بس از وقت روده ریزی تو هم که است حذف نمیتونه او بس مور منی روده کلانتو بس منی روده کلانتو کی رافت بد اونجی که است تریلیونز اف بکتریا است اصل گبی نمیجه است که او تریلیونز اف بکتریا که است او خمیر منه او فرمنت منه او استارچ که است فرمنت منه بس اونجی که است او د هاضمش که است مدد کدو که است شروع میشه بس او هاضمش که است او کی درو کی چیزا منه همون که مطلب فرمنت من کی منه خمیر کی منه بس او که است از دیل از او که است اونا شورت چین فیتی اسیدز که است پرودوس منه خو اگر شما نامی تکنیکالش که است میخواین بگین مطلب اسیتیت است پروپاینیت است بیوتریت است مطلب خلاصه در ما دغم نام چیزانیم خلاصه اونا که است یک حساب کو یک تایپی ریزه کیمیکل که است پرودوس نه اگر شما نمیخواین بفهمید که شورت چین فیتی اسیدز چیز است ضرورت نمیشه حساب کنو که اونا ریزه تایپی کیمیکل منی روده ریزه تو که است چیزامونه کیو که است که مایا بزو که است روده ریزه تو موگه کی چیزا کنو GLP-1 ریلیز کو بشک انال GLP-1 که دمنه جان انسان ریلیز مشه
او کسته د less than a 2 minute breakdown میشه نه less than a 2 minute کسته میده میشه. لیکن اگر تو یک کانستنت یک دفعه مطلب از خاطر از که منی رودیر کٹی تو که مطلب لوبیا بلبلی دال اینا که رفتن اونچ که درو زیر تریلیونز اف بکتریا کسته اونار که درو فرمنت کنه خمیر که مونه او کیمیکلی که او ریلیز مونه او رودیر ازی تو کسته چکار نه که مونگه GLP-1 تو ریلیز کده بور سلو دوز ازو کسته اماده موره بزمزو خاطر منی 6 تا 8 گنٹه که تو لوبیا دال بلبلی که تو مخری که ریلیز میشه خاص طور پر که لوبیای سرخ کی هستن لوبیای سرخ او که است تمام زیاد بینیفیت لوبیای سیاه لوبیای سرخ دیگه مطلب دارک رید والاش که است بس اینا چیکار نه کی مطلب تو تا 6 تا 8 گنٹه تو حساب کنو که تو GLP-1 تو داره آل اوزمپیک خطور برای پورا هفته قد یک انجکشن میزنه ठीक है ये मतलब लेकिन तुरा 6 تا 8 گنٹه که است तुरा اوزمپیک لیول تور کسته چیزم ده آل لوبیا خو بلبلی لوبیا نه صرف مطلب مزدار دیگه تو مطلب اگر تو سلو کوکینگ منی میلی خوب لیابدار جور میشه نه صرف کسته و مزدار است بز او کسته خو نیچرل فوده بز مطلب چیکار نه که تور چیکار نه که تا 6 تا 8 گنٹه مطلب بلد شوگر لیول تور کنترل میله خوب بس دیگه کسته تورن کوریت کسته پوره دیگه دیل تو کسته نان خوردوم کسته نمیخوای نه چیزش بازم خاطر برای صبحگاه آدم که بالمشی برای ناشته که تو مطلب لوبیا بلبلی دال قدزینا که ناشته مونی او کسته در نظر از ما برای آدمایی که میخوای وزن کم کنه برای آدمایی که میخوای چیزش نه دیابتیز پری دیابتیک نه میخوای دیابتیز نه اونایی که میخوای دیابتیز بلد شوگر کنترل کنه در نظر از ما کسته بسیار بهترین نیچرل چیز است بازی طرح است که تو ضرورت نداره دیگه اگر تو صبح مخری مخ تشاوی گوش نمیشه دیگه لیکن اگر شام تو پیشنت مطلب اگر تو هلکه دیگه هم خوردی انت هیوی نه دیگه هلکه بازو کسته تو کنترل نه دیگه مینتین نه در نظر از ما خالی میخواست پیغام از ما کسته میخواست بود ما زیاد تانش مور کسته زای نمونم امید نمی که ما مطلب د ساده زبان فهمیده مطلب پیغام رسنده تنسته باشم که بشک مطلب دوایا است در نام اوزمپیک چیزا اونایی که مطلب فول وزن چیک بسیار کلو است که اونا مگیار ما رای دیگران ندارم بغیر دوایی خوصه مطلب تو کاست اند بینیفیت است دیگه لیکن او آدمایی که مطلب کم الکه وزن چیز زیاد است یا مطلب پری دیابتیک است یا چیز است که اونا میخوای نیچرلی بغیر از اینکه مطلب پیسه خورمنی دوائی بیده یا فر مثال که است ساید افکتس دوائی رو بگیره در نظر از ما دال لوبیا بلبلی اینی چیزا که است خاص طور پر برای صبحگاه که مطلب تو قد ناشته خمونی در نظر از ما که است یک بهتر الټرنیتیو است ارزان بهتر الټرنیتیو است. خب دوستا شما اگر ایگو بهتر معلومات دارین یا شما امی انفارمیشنی که ما دادم میخواین باز جای شما دیسگرینین یا مگه نه یعنی ترسینی است یعنی انفارمیشن است گو کرکشن میخواین بیدین یا گو سوال دارین کامنت دارین یا گو بهتر سجشن دارین بهتر آیدیا دارین قد از ما شیر کن در منی کامنت سیکشن لکایی کن ما کسته خوشحال میشم که مثلا کسته قد قوما کسته شیر کنه مگر او واقعا کسته ویریفاید انفارمیشن باشه و برای پابلیک برای مردم کسته فایده مند باشه. روز تیم گوش منین روز شم خوش، شاو تیم گوش منین شاو شم خوش. یک جهان تشکر.